یه جایی روی نوار خطری کشیده بودیم، داشتیم هایدرو تست انجام میدادیم. هایدرو تست یه تست فشاره دیگه. تستمون 250 یا 260 بار بود. از توتال فرانسوی‌ها اومده بودن بازدید. اون دیلاقای فرانسوی اومده بودن و مدیرای ایرانی ما هم همه بودن. اومدن و نوار خطر رو زدن بالا. این هیئت ایرانی همه اومدن تو. این توتالیا اومدن پشت نوار خطر وایسادن. هر کارشون کردن نیومدن اون بر نوار خطر. بعد گفته بود که آقا برید HSE تون بگید بیاد اینجا. من نمیدونم اینجا چی نوشته. اینجا اصلا نوار خطره، یعنی اون ورش حتما یه خطریه که نوار خطر. اونا وایسادن، ما رو صدا کردن و بله بفرمایید. گفتیم آقا اینجا هایدرو تست 200 خورده بار فشارشه. حدود 4 ساعت توی اون ظل گرمای عسلویه ایستادن. کار ما تموم شد، نوار خطر رو باز کردیم. ما اون وقت رفتن، نه HSE خودش اونجا بود که بهش بگه آقا تو نه کسی اصلا از اون کشور اونجا بود که بهش بگه نگو. این تو باورشه، یه ارزش شده برای کشورهای پیشرفته. فکر میکنم تفاوت ماها با اون کسایی که اوستاکاری دارن کار میکنن توی فرهنگ ایمنیه.